سلام به همگی. خب بالاخره پیشگفتار خسته کننده هفت پیکر تموم شد. از این جلسه اصل داستان شروع میشه. تولد بهرام گور، رفتنش به یمن پیش نعمان، ساخته شدن خبرنق و فرجام شوم سنمار. یادآوری کنم جلسه های ما اینترنتی 3 شب در هفته ساعت 10:30 شب به وقت ایران برگزار میشه. اگه دوست دارید شرکت کنید به من ایمیل بزنید که دعوتتون کنم. نظری یا نکته اگه دارید حتما کامنت بذارید. لایک و سابسکرایب و معرفی به دوستانم یادتون نره. ممنونم. گوهرآمای گنجخانه راز، گنج گوهر چنین گشاید باز. گوهرآما رو هم معنی کرد آقای وحید دستگردی، کسی که گوهر رو در گنج جای میده و مرتب. کاسمان را ترازوی دو سر است، در یکی سنگ و در یکی گوهر است. از ترازوی او جهان دورنگ، گه گوهر بر سر آورد گه سنگ. صلب شاهان همین اثر دارد، بچه یا سنگ یا گوهر دارد. خب من توضیح بدم. این بهرام در واقع گور که فکر میکنم بهرام پنجم باشه یا چهارم یا پنجم. علی بهرام پنجم فکر کنم، چون یه تعداد زیادی از پادشاهان ساسانی بهرام پسر بهرام پسر بهرام. این بهرام پنجم باباش یک فردی به نام یزدگرد دوم که در شاهنامه هم ذکرش اومده، معروف به یزدگرد بزهگر، که خیلی شاه بدی بوده و مردم خیلی اذیت میکرده و بعد بهرام خیلی شاه خوبی میشه. از اون پدر بعد یه پسر خیلی خوب زاده میشه. حالا این قضیه سنگ و گوهر هی الان در موردش صحبت میکنه، همینه. میخواد بگه بهرام یک گوهری بوده که از اون سنگ به درد نخور باباش زاده شد. صلب شاهان همین اثر دارد، بچه یا سنگ یا گوهر دارد. گاهی آید ز گوهری سنگی، گاه لعلی ز کهربا رنگی. کهربا هم فکر میکنم رنگش زرد دیگه، خیلی برخلاف لعل که خیلی سنگ کریمی هست. کهربا خیلی سنگ مقداری از لحاظ قیمت. گوهر و سنگ شد به نسبت و نام، نسبت یزدگرد با بهرام. آن زد و این نواخت این عجب، سنگ با لعل و خار با رطب است. هر که را این شکست پایی داد، آن لطف کرد و مومیایی داد. کسی صحبتی داره؟ این سنگ با لعل و خار با رطب است یعنی چی؟ یا سنگ با لعل و خار با رطب است؟ یعنی نسبت بهرام و یزدگرد مثل سنگ و لعل یا خار و رطب. این پدر و پسر. مرسی. بفرمایید. در واقع لعل توی سنگ، رطبم مدلش اینه که توی اون خاره دیگه، اینکه از صلب اون در اومده. خار این مثل چیز خوشه‌ایه که رطب توشه. آره بله بله. آها. روز اول که صبح بهرامی از شب تیره برد بدنامی، یعنی از باباش بدنامی رو برد. یعنی در واقع بهرام مثل یک صبحی بود که باباش هم مثل یک شبی بود. کوره تابان کیمیای سپهر، آگهی بودشان ز ماه و ز مهر، یعنی منجما. در ترازوی آسمان سنجی، باز جستند سیم 10 پنجی. سیم 10 پنجی هم یعنی همون نقره 50%. یعنی میگه اون رمالا و نمیدونم ستاره همون منجمین دربار انتظار داشتن که از اون بابا یه آدم حالا دیگه ماکسیموم 50% خوب به عمل بیاد. خود زر 10 به چنگ آمد، یعنی زر 100%. دور ز دریا گوهر ز سنگ آمد. یافتند از طریق پیروزی، در بزرگی و عالم افروزی. حالا اینجا 5-4 تا بیت که حالا جزئیاتش شاید خیلی هم دیگه مهم نباشه، در مورد 4-5 تا سیاره است، همون مشتری و زحل و نمیدونم مریخ و اینا، که اینا هر کدومشون اگر در یه برج مناسبی قرار بگیرن این قرانش سعد میشه. خب مثلا مشتری اگه بره تو برج هوت، یا خورشید بره تو برج حمل، یا مریخ بره تو برج اسد، یا نمیدونم فلان، اینا همشون نشونه سعادته. حالا 7-8 تا حالت سعد رو این پشت سر هم میگه. طالعش هوت و مشتری در هوت، زهره با اوچ و لعل با یاقوت، ماه در سور و تیر در جوزا.
اوج مریخ در اسد پیدا. زحل از دلو با قویرایی، خصم را داده باد پیمایی. دلو هم یکی از صور فلک. زنب آورده روی در زحلش، و آفتاب اوفتاده در حملش. داده هر کوکبی شهادت خیش، همچو برجیس بر سعادت خیش. برجیس هم که گفتیم همون مشتری. با چنین طالعی که بردم نام، چون به اقبال زاده شد بهرام. پدرش یزدگرد خامندیش، پختگی کرد و دید طالع خیش. کانچه او میپزد همه خام است، تخم بیداد بد سرانجام است. پیش از آن حالتش به سالی 20، چند فرزند بود و هیچ نزیست. اینجا میگه که یزدگرد وقتی این بچه به دنیا اومد، با اینکه خیلی معمولا خیلی آدم خامندیش و سبکسری بود، یه بار یه عقلی کرد و رفت طالع خودش رو دید و در واقع دید که در واقع طالع خودش طالع خیلی بدی داره و در واقع این علت و فهمید که علت این که چندین بار بچه دار شده بود و بچه‌هاش در قبل مرده بودن هم همین طالع بدش بوده. بخاطر همین کارهای بدی که میکنه و به خاطر اینکه این بچه دیگه این آخری دیگه در واقع سالم بمونه و پاسوز در واقع بزهگری های این نشه، اینو مشاوره میکنن و تصمیم میگیرن اینو بفرستن یمن که از در واقع دربار از دیگه دور باشه و اونجا نشو نما کنه. حکم کردند راسدان سپهر، کان خلف را که بود زیبا چهر. از عجم سوی تازیان تازد، پرورشگاه در عرب سازد. مگر اقبال از آن طرف یابد، هر کس از بقعه‌ای شرف یابد. آرد آن بقعه دولتش به مثل، گرچه گفتند للبقاع دول. اینم حالا بعدا صحبت میکنیم، من قانع نشدم با توضیح دستگردی. حالا بعد از اینکه تموم شد اگه صحبتی دارید در مورد این بیت. پدر از مهر زندگانی او، دور شد زو ز مهربانی او. یعنی به خاطر اینکه دوستش داشت، واسه اینکه زنده بمونه از او دور شد. چون سهیل از دیار خیشتنش، تخت زد در ولایت یمنش. این ستاره سهیل هم که میدونید دیگه از سمت یمن میاد و هی سهیل و یمن هم که هی با هم دیگه مرادف میشن در ادب. کس فرستاد و خواند نعمان را، لاله لعل داد بستان را. تا چون نعمان کند گلفشانی، گردد آن برگ لاله نعمانی. حالت خسرویش بردوزد، ادب شاهیش در آموزد. برد نعمانش از عماری شاه، کرد آغوش خود عماری ماه. چشمه ای را ز بحر نامیتر، داشت از چشم خود گرامیتر. بفرمایید. الان بگم یا آخر سر بگم یه نکته ای رو؟ اگه طولانیه بعداً بگو، اگه کوتاه الان. همین بیتی که خوندی نعمان داشت، یادمون باشه که این یه معنای دیگه ای از نعمان رو مد نظرش داره. گردد برگ لاله نعمانی، تا چون نعمان کند گلفشانی. گرده آره گرده آره. آره اینو حد زدم ولی نرفتم به دنبالش بگردم چیه معنیش. نعمان خود نعمان یه معناش خونه و شقایق به خاطر رنگ سرخی که داره منسوب به نعمان. این که میگه تو نعمان کند گلفشانی مثل شقایق سرخ رنگ. درسته. گردن برگ لاله نعمانی روش سرخ باشه، برگش سرخ باشه. درست. من حتی یه معنی دیگه نعمانه ولی دیگه نرفتم، دستگیری ننوشته بود. آقا ببخشید اون چیزی که گفتیم بحث رو بذاریم آخرش مال مقدمه بود که می‌خواستیم سریع رد بشیم، اینو بحث کنیم دیگه همونجوری که می‌خونیم. خب بحث کنیم. همین. باشه. من بحثی ندارم ولی میگم کلا نه این للبقاء دولو من معنی للبقاء دولو نوشته که باشد که یعنی با نسبت با توجه به بیت قبلش میگه که باشد که بهرام از این بقعه‌ای که توی در واقع یمن هست شرف پیدا کنه. گرچه توی در مثل گفتن للبقاء دول یعنی شرف بقعه ها به پادشاهانه، ولی من نمیدونم این للبقاء دول این همه معنی است توی این درآورده. من دارم درسته نوشته للبقاء دول مثل سایر است، یعنی خواستند بهرام از این بقعه دولت یابد، گرچه در مثل گفتند که بقاع و کشورها از شاهان بزرگ دولت می‌یابند. این توضیح در چیزیه ولی فکر کنم همون بحثیه که سلیمان و انگشتری، مثلا سلیمان به خاطر انگشتری سلیمانه یا انگشتری به خاطر سلیمان انگشتریه. آره
یه همچین چیزی من حس میکنم منظورشه. آره ولی یا آخه للبقاء دول یعنی چی؟ اصلا فراموش کنیم اینا رو. اگه این عربی رو بزنیم شرف المکان بالمکین، یه همچین چیزیه دیگه. آخه یعنی یعنی بقعه شرفش خب به اون دولتیه که توش نشسته، خود بقعه از خودش چیز نداره. یعنی از برای بقعه ها دولت ها از برای بقعه ها. نه من با گرامر عربیش معنیشو درست متوجه نمیشم. من از قرینه مصرع قبلش میگم همچین چیزیه. من مثلا فکر میکردم للبقاء دول یعنی دولت ها بر قلعه ها استوارن، یعنی دولت، یعنی مثلا دولت های قوی قلعه های خوب داشتن. من یه همچین چیزی برداشت میکردم، ولی این کاملا برعکسش رو میگه. این دولت رو به معنی خوشبختی در نظر بگیریم. این دکتر ذبیحی گوشش نوشته در هر سرزمینی خوشبختی وجود داره. تغییر چندانی نمیکنه، یعنی اون مشکل سر جاش هست، معنا تقریبا همون. آره. خلاص من با ترجمه للبقاء دول و این معنی که ازش گفته مشکل دارم و نمیبینم چرا این معنی رو میده این دو کلمه عربی. بعد یه چیز دیگه هم هست، اون گرچه که اول بیت دوم برده، یعنی در راستای حرفی که علی آقا زدن، آرلان بوق دولتش به مثل، گرچه که برده احتمالاً باید یه معنی دیگه. من نمیگم حرف علی و دستگردی غلطه، میگم این معنی که با گرچه جور در میاد و من از این عربیه در نمیابم. آره منم همینو میگم. میگم اون گرچه که گفته باید معنی مصرع دوم با مصرع اول یکی نباشه، باید متضاد باشه. درسته، باید متضاد. اونایی که عربی دان هستن یه لامی ما داشتیم که دقیقا یه جور دیگه معنی میداد. یادتون علی یادت نیست؟ اصلا این یه چیزی توی مثلا در حد حتی دبیرستان خونده بودیم، ولی اصلا کامل از یاد من رفته. الان سرچ میکنیم انواع این عربی. خب حالا برای یه تقلب بکنیم. ببین توی کلیله و دمنه باب الحمامت المتوقع والبلابلا این اصطلاح اومده. این مینوی چی گفته؟ برای للبقاء دول. خب الان گوگل کردی پیدا کردی؟ آره. خب فکر کردم که خوندی یادته. نه گوگل کردم الان. اونجا هست. این مینوی چی گفته؟ باب توقی و کبوتر. حالا نگاه میکنیم دیگه. خب حالا اینو پس نگه دارید واسه آخرش دیگه اینو فعلا. میخوای یکی چیز کنه، یکی مطالعه کنه اونجا به اون که رسیدیم اون وقت بعد بررسی کنه. مطرح کنه. خب میکروفونم لطفا ببندید. خب کجا بودیم؟ برد نعمانش از اماری شاه، کرد آغوش خود اماری ما. چشمه ای را ز بحر نامیتر، داشت از چشم خود گرامیتر. چون برآمد 4 سال بر این گور عیار گشت شیر ارین. یعنی همون چیزو میگه، خود بهرامو میگه دیگه. حالا اشاره میکنه به اون بهرام بودنش، هم شروع میکنه اشاره کردن. شاه نعمان نمود با فرزند، کی پسر هست خاطرم در بند. اینجا نعمان رو کرد به پسر خودش منذر، به پسر خودش گفت که ای پسرم من خاطرم در بنده. که این هوا خشک وین زمین گرم است، وین ملک زاده یعنی بهرام نازک و نرم است. پرورشگاه او چنان باید که زمین سر به آسمان ساید. تا در آن اوج برکشد پر و بال، پرورش یابد از نسیم شمال. در هوای لطیف جای کند، خواب و آرام جان فزای کند. گوهر فطرتش بماند پاک، از بخار زمین و خشکی خاک. خب قسمت بعدم میخونم، میرسیم. صفت سمنار و ساختن قصر خوورنق. رفت منذر به اتفاق پدر، بر چنین جستجوی بست کمر. جست جایی فراخ و ساز بلند، ایمن از گرمی و گداز و گزند. کانچنان دز در آن دیار نبود، وانچه بود جز همان به کار نبود. اوستادان کار می جستند، جای آن کارگاه می شستند. خلاصه رفتن یه جایی رو در واقع پیدا کردن، یه لوکیشن خیلی مناسبی رو پیدا کردن و رفتن دنبال در واقع استادکار و اینا گشتن و داشتن کارگاه آماده می‌کردن. هر که بر شغل آن غرض برخاست، آن نمودار از او نیامد را.
تا به نعمان خبر رسید درست، کانچنان پیشه ور که در خور توست. هست نامآوری ز کشور روم، زیرکی کوز سنگ سازد موم. چابکی چرب دست و شیرین کار، سام دستی و نام او سمنار. این سام دست و توی پاورقی نوشته، نسخه دیگه بوده سام نسل و توضیح دیگه هم نداده و از من نپرسید که سام دست یعنی چی، این نمیدونم. حالا اگه کسی اشاره به سام معروف نداره؟ به سام مثلا سام یک زخم بوده، سام یک زخم بوده. من یکی فکر کردم ولی آخه مثلا معمار نمیخوره اون یک اون آدم زخمش. گردن کلو، آره اون در جنگاوری بوده. آره. شاید منظورش اینه که سامنه است، یعنی عرب بوده. آخه رومی هم بوده. حالا همون تو نسخه داره سامنه است، حالا اگه اونجوری باشه حداقل یه معنی داره، ولی شاید آره من فکر میکنم اون حداقل سام نسل یه معنی بخره ذهن متبادر. حالا برسونم دستبردش همه جهان دیده، به همه دیده ای پسندیده. کرده چندین بنا به مصر و به شام، هر یکی در نهاد خویش تمام. البته اینجا که مصر و شام و یمن و ایناست، خب اونم میتونه عرب باشه دیگه. ده خدا میگه سامدست آن که در جلدی و چابکی چون سام باشد، دارنده دست به مانند دست سام. مثالش هم احتمالا همین بیته ها، همین بیت دقیقا. فکر نکنم غیر از این بیت جای دیگه اومده باشه. آقا این توی خودم نشسته واسه خودش همین معنی ها رو نوشته استاد. اگه یه مثال دیگه هم می‌آورد خوب بود. رومیان هندوان پیشه او، چینیان ریز چین تیشه او. این رومیان هندوان پیشه اونم از اون بحثایی که جای کمی آره نجات پرستانه است. گرچه بناست این سخن فاش است، اوستاد هزار نقاش است. هست بیرون از این به رأی و قیاس، رصدانگیز و به ارتفاع شناس. یعنی علاوه بر این که معماره، نقاش هم هست، طالبین هم هست، نمیدونم منجم هم هست. نظرش بر فلک تنیده لعاب، از دم عنکبوت اسطرلاب. عنکبوت اسطرلاب هم یکی از اون قطعاتیه که روی اسطرلاب هست، یک چیز در واقع اسم یکی از اجزای اسطرلاب. لعاب هم که در واقع همون چیز تار، ماده تار عنکبوت هم هست. نظرش بر فلک تنیده لعاب، از دم عنکبوت اسطرلاب. چون بلیناس روم صاحب رای، هم رصدبند و هم طلسم گشای. آگه از روی بستگان سپه، از شبیخون ماه و کینه مهرم اینجا ساز این شغل از او توان یافت، کین چنین کسوت او تواند با. طاقی از گل چنان برآراید، کز ستاره چراغ برباید. چون که نعمان بدین طلبکاری، گرم دل شد ز نار سمناری. کس فرستاد و خواند زان بومش، هم به رومی فرید از رومش. رومی هم یعنی زر ناب روم، یعنی با پول مخه شدن. چون که سمنار سوی نعمان رفت، رغبت کار شد یکی در هم. یا برداشته نوشته استاد که بر رغبتش بر یکی بر هفتش افزوده شد. حالا شاید هم یکیش ضرب در هفت. بفهمم همین منطقاً یعنی 7 برابر شد دیگه. 7 برابر بهتره دیگه. آره دیگه، یعنی 7 بشه 8 که حالا خیلی هم مهم نیست. من با شما موافقم. آنچه مقصود بود از او درخواست، وانگهی کرد کار او را راست. حالتی کان رواق را شایست، ساختند آنچنان که میبایست. پنجه کارگر شد آهن سنج، بر بنا کرد کار سالی 5. تا هم آخر به دست زرین چنگ، کرد سیمین رواقی از گل و سنگ. بفرمایید. امیر حسین من درست میفهمم آلتی کان رواق را شایست، ساختند آنچنان که میبایست، یعنی ابزار کار رو ساختن؟ منم همین برداشت میکنم. منم همین برداشت رو کردم. آقای مرزاد آها. بعدیش هم بیت بعدم اگر نظری دارید بفرمایید. پنجه کارگر شد آهن سنج به خصوص. والا من فکر میکنم یعنی دست به آهن بردن کارگرها.
قشنگه. مرسی. آره ولی حالا این آلت هم آره نمیدونم دقیقا، حالا معنی شاید معنی دوم سومی هم داشته باشه. تا هم آخر به دست زرین چنگ کرد سیمین رواقی از گل و سنگ. کوشکی برج برکشیده به ماه، قبلگاه همه سپید و سیاه. کارگاهی به زیب و زرکاری، رنگ ناری و نقش سمناری. فلکی پای گرد کرده به ناز، نه فلک را به گرد او پرواز. قطبی از پیکر جنوب و شمال، تنگلوشای 100,000 خیال. این تنگلوشا رو اگه من درست تلفظ کنم نوشته نام کتابی است که لوشای حکیم درست کرده بوده و مقابل یا در واقع برای مقابله گذاشتن در مقابل ارژنگ بوده، یا در مقابل کتاب ارژنگ مانی. خیلی نقشه قشنگی. این لوشا مسیحی بوده؟ تنگ لوشا اسم کتابه. لوشا نمیدونم لابد دیگه. آره دیگه مانی که اینا در زمان در واقع بیزانس بودن دیگه، اینا دیگه مسیحی شده بودن رومیای اون موقع. بعد نوشته که یا این یا کاخی که رومیان انواع خیالات نقشه خود را در آن به کار برده بودند، مانند نگارخانه چین. این خلاصه میگه این خیلی اسم قشنگیه برای اسم مکان بذاری، مثلا کافه میخوای درست کنی، کافه تنگلوشا. آره این قطب چیه امیر حسین؟ قطبی از پیکر جنوب شمال؟ والا قطب ما داشتیم اون توی همین مقدمه داشتیم اون نقطه از فلک که از همه سریع و روتره، یه همچین چیزی اون میگن قطب. خود سامان معنی نکرد اون دفعه که چرا نه اینجا میشینه؟ والا ببین نوشته معنی که نوشته آن قصد قطبی بود که از پیکرها و نقشه‌های جنوبی و شمالی خود تنگلوشای 100,000 فکر و خیال بود. آره الان خوندم نمیفهمم. ببین شاید در نظر بگیر مثل یه جایی رو در نظر بگیر که این نقشه‌های مختلفی همینجوری میان و میرن، هی عوض میشن، مثلا سریع چیز میشن، تلألؤ میکنن مثلا. شاید همچین حالتی داره. قطبی از پیکر تو اگه به این مفهوم قدیمی هم لابد اگر که به قطب نگاه میکردی مثلا سیارات و اینا رو در حرکت بیشتر میدید دیگه. یعنی اون 100,000 خیالش دائم در حال حرکته توی چیزه. چه جالب. قشنگه خیلی. بله مرسی، بسیار زیبا. مانده را دیدنش مقابل خواب، تشنه را نقش او برابر آب. یعنی آدم خسته وقتی اینو میبینه انگار در حد خواب واسش آرامش بخشه، و آدم تشنه هم وقتی نقش اینو میبینه انگار به اندازه آب براش جذابه. آدم مانده را دیدنش مقابل خواب. مقابل خواب شاید بگیم. مانده را دیدنش مقابل خواب. یا شاید مانده را دیدنش مقابل خواب. حالا شاید تشنه را نقش او برابر آب. فکر نمی کنم، نمیدونم. حالا آفتاب بر او فگندی نور، دیده را در اصابه بستی هو. اصابه هم یعنی دستار و اون چیزی که میندازن رو صورت که یا سربند که در واقع نور خورشید اذیت نکنه. اینه که اگر که در واقع آفتاب که اون میدرخشه انقدر درخشش داشت که در واقع حورهای بهشتی چشمشون خیره میشه و مجبور میشن که دستار به سرشون بدن. چون حالا در واقع قبل از اینکه بیت بعدی رو بگه داره اینو در واقع به بهشت توصیف میکنه. خیلی ظرافت عجیبی داره به این توصیف. یعنی کارهای به نظر من، حالا نمیدونم شاید هم زیادی تحویل میگیرم نظامی‌ها، ولی به نظر من کارهای خیلی ظریفی میکنه که شاید اسم خاصی هم واسش وجود نداشته باشه در صنایع ادبی. مثلا اول میگه حور، بعد بیت بعدی میگه این مثل بهشتیون. آفتاب بر او فکندی نور، دیده را در اصابه بستی حور. ذهنو آماده میکنه واسه بیت بعدی. آره چون بهشتش درون پرآسایش، چون سپهرش برون پرآرایش. قبلا هم گفته بود این قطبه، الان میگه سپهر. صقل اون جایی در واقع روی صیقلی یافتش. صقلش از مالش سریشم و شیر،
گشته آیینه‌وار عکس پذیر. در شبان روزی از شتاب و درنگ، چون عروسان برآمدی به سرنگ. یعنی در اون تک و پو و گردش 24 ساعت که آفتاب و نمیدونم سایه و شب و روز میشه، این سه رنگ از خودش نشون میده. یافتی از سه رنگ ناوردی، ازرقی و سپیدی و زرد. حالا شاید هم بشه خوند یافتی از سه رنگ ناوردی، ازرقی و سپیدی و زردی، ولی من اون فکر میکنم اون اولی درست‌تر باشه، نمیدونم. یافتی از سه رنگ ناوردی یعنی پیچشی ازرقی و سپیدی و زردی. صبحدم ز آسمان ازرق پوش، چون هوا بستی ازرقی بر دوش. اول صبح اون نقش آسمان درش تلالو میکرد و آبی میشد. کافتاب آمدی برون ز نورد، چهره چون آفتاب کردی زرد. چون زدی ابر کله بر خورشید، کلم یعنی خیمه، از لطافت شدی چو ابر سفید. با هوا در نقاب یک رنگی، گاه رومی نمود و گه زنگی. چون که سمنار از آن عمل پرداخت، خوب تر زان که خواستند بساخت. ز آسمان برگذشت رونق او، خور به رونق شد از خورنق او. اسم این قلعه هست. داد نعمان به نعمتیش نوید، که به یک نیمه زان نداشت امید. از شتربارهای پرزر خشک، و از گرانمایه‌های گوهر و مشک. بیشتر زان که در شمار آید، تا دگر وقتها به کار آید. چوب اینجا هم داره میگه که در واقع در ادامه داره میگه که باید به هنرمندان اینها رسیدگی کرد تا خوب کار. چوب اگر بازداری از آتش، خام ماند کباب سختش. دست بخشنده کافت درم است، حاجب الباب درگه کرم است. مرد بنا که آن نوازش دید، وعده های امیدوار شنید. گفت اگر زانچه وعده دادم شاه، پیش از این شغل بودمی آگاه. نقش این کارگاه چینی کار، بهترک بستمی در این پرگاه. بیشتر بردمی در اینجا رنج، تا به من شاه بیش دادی گنج. کردمی کوشکی که دابودی، روزش از روز رونق افزودی. گفت نعمان چو بیش یابی چیز، به از این ساختن توانی نیز. گفت اگر بایدت به وقت بسیج، آن کنم که این برش نباشد هیچ. این سه رنگ است آن بود صد رنگ، آن ز یاقوت باشد این از سنگ. این به یک گنبدی نماید چهر، آن بود 7 گنبدی چو سپهر. روی نعمان از این سخن بفروخت، خرمن مهر و مردمی را سوخت. پادشاه آتشی کز نورش، ایمنان شد که دید از دورش. و آتش او گلی گوهربار، در برابر گل است و در بر خار. بعد تو بعضی نسخه آمده و در نوشته که در واتشین گلبنی است گوهربار. به نظرم قشنگتره. در برابر گل است و در بر خار. پادشاه همچو تاک انگور است، در نپیچد در آن کز او دور است. درخت تاک هم که می‌دونید که خیلی میپیچه. وان که پیچد در او به صد یاری، بیخ و بارش کند به صد خواری. گفت اگر، یعنی نعمان خودش گفت اگر مانمش به زور و به زر، به هزینی کند به جای دگر. گفتم ار مانمش به زور و به زر، به هزینی کند به جای دگر. نام و صیت مرا تباه کند، نامه خویش را سیاه کند. کارداران خویش را فرمود، تا برند از دژ افگنندش زود. کارگر بین که خاک خونخوارش، چون فگند از نشانه کارش. کرد قصری به چند سال بلند، به زمانیش از او زمانه فکند. آتش انگیخت خود به دود افتاد، دیر بام رفت و زود افتاد. بی خبر بود از اوفتادن خویش، کان بنا برکشید صد گز بیش. گر ز گور خودش خبر بودی، یک بدست از 3 گز نیفزودی. یعنی یک وجب از بیشتر از 3 گز، یه وجب هم بیشتر نمیرفت بالاتر. بدست یعنی یه وجب، در حالی که 100 گز رفت بود. تخت پایه چنان توان بربرد، که چو افتی از او نگردی خورد. نام نعمان بدان بنای بلند،
از بلندی به مهر سام طمع. خاک جادوی مطلقش میخوان، خلق رب الخورنقش میخوان. خب تا هم